سلام دوستان عزیز، امیدوارم مجلسی حالتون خوب باشه. بنده فزونی هستم و میخوام کوتاه راجع به سرفصلایی که توی چهارمین دوره مهندسی داده قراره به شما آموزش بدهیم صحبت کنم. این اول ما بچه‌ها با لینوکس شروع میکنیم. ما WSL رو روی ویندوز میاریم بالا یا اوبونتو روش نصب میکنیم و سعی میکنیم که با دستورات شگفت انگیز خط فرمان لینوکس داشته باشیم. بعد از اون وارد گیت و گیت هاب میشیم، اندک راجع به ورژنینگ صحبت میکنیم. ورژنینگ خیلی مهمه. ما ورژنینگ رو توی دوره‌های قبلی نداشتیم، این دوره بهش اضافه کردیم. بعد از این وارد بحث داکر میشیم. داکر رو تو دوره قبل هم داشتیم ولی تو این دوره سعی میکنیم اون بیشتری به مباحثش بدهیم چون داکر فوق‌العاده مهم هست. بعد از داکر سعی میکنیم که دیتابیس PostgreSQL رو یه مقداری عمیق‌تر واردش بشیم چون PostgreSQL یکی از تقریبا میشه گفت پیشرفته ترین دیتابیس های اوپن سورس تو دنیا هست. خیلی از مجموعه ها اقبال زیادی به سمت این دیتابیس پیدا کردن، خیلی رفتن به سمتش و خیلی منطقیه که ما اینو خیلی خوب یاد بگیریم. بعد از این وارد مباحث خیلی زیادی خواهیم شد. توی ابزارهای آپاچی فاندیشن، آپاچی بنیاد آپاچی ما اول با ایرفلو کار میکنیم، بعد کافکا و بعد از اون هم سراغ اسپارک خواهیم رفت. فرقی که این دوره کرده نسبت به دوره قبل به طور اساسی اینه که ما مثلا تو دوره قبل 3 جلسه به تدریس کافکا پرداختیم، 3 جلسه به تدریس اسپارک، ولی این دوره میخوایم اون خیلی زیادی به اینا بدیم. به مثال 10 جلسه رو اختصاص دادیم به کافکا، 10 جلسه رو اختصاص دادیم به اسپارک و ایرفلو هم 5 جلسه. و قصد دارم که خیلی اسپارک رو توی بحث کافکا به تمرکز کنیم روی استریم API کافکا و سعی کنیم با جاوا، با کلاینت های جاوایی ارتباط برقرار کنیم با اون کوری هستی کافکا یه مقدار حرفه‌ای تر بریم جلو. در خصوص اسپارک هم به همین ترتیب. به همین دلیل من تصمیم گرفتم که در خصوص زبان جاوا هم تو این دوره صحبت کنم. به عقیده بنده درسته که الان بچه‌ها هر جا دیتا هست پایتون یه جور حرف اول و آخر رو میزنه، اما هر چی ما بخوایم توی این ابزارها یعنی ادوانس تر بشیم، پیشرفته تر بشیم، به قول جوان‌ها خفن تر بشیم، قطعاً باید سمت جاوا برویم و از طریق جاوا با این ارتباط برقرار کنیم. مورد دیگه کوبرنتیس هست. 4-5 جلسه رو به کوبرنتیس اختصاص دادیم. خیلی جاها کلا کارهای کوبر رو بچه‌ها دیوابس انجام میدن ولی به عقیده بنده کسی که دیتا انجینیرینگ کار میکنه، دیتا انجینیرینگ وارد این هیته میشه، باید کوبر رو یاد داشته باشه چون تو بحث مدیریت منابع خیلی مهمه و این چیزی که واقعا نمیشه از کنارش حسابی گذشت کنم این روزها. در حال یه سری مباحث هم بچه‌ها گذاشتم مثلا کنار، مثلا صحبت در خصوص آپاچی آیسبرگ و این سری چیزهای دیگه که اون اشتیاق شما یا بقیه دوستان که بیان تو کورس باعث میشه که ما مثلا اونها رو هم اد کنیم، اضافه کنیم به دوره و خیلی راه دوری هم به قول معروف نخواهد رفت. من تصمیم گرفتم 30 جلسه نزدیک 36 ساعت رو اختصاص بدم به این دوره. امیدوارم که اگر تمایل داشتید تشریف آوردید بتونیم خیلی خوب برکنار هم بریم داستان جلو. من فکر میکنم که حتی بچه‌هایی که به بحث دیتا انجینیرینگ علاقه ندارن و دوستان تو همون فیلد دیتا ساینس به خودشون بمونن هم حتی ابزارهایی که ما اینجا معرفی میکنیم فوق‌العاده الان ترند شده، خیلی اپلاید هست و خیلی به دردتون میخوره. یعنی مثلا کسی که مثلا با پایتون داره کارهای روزمره‌اش رو انجام میده هیچ اشکال نداره که به اسپارک هم یاد بگیره، کافکا هم یاد بگیره، مباحث بنیادی استریم پروسسینگ رو باهاش آشنا بشه. خیلی اینا به دردتون خواهد خورد تو محیط کاری. امیدوارم که دوره بسیار مفیدی باشه و اگر تشریف بیارید خیلی خوشحال خواهیم شد که در خدمت شما باشیم. موفق باشید. به امید روزهای بسیار زیبا. خدا نگهدار.